چرا اینقدر فکرای الکی میکنی؟ تمومش کن دیگه. اینجوری نیست. تاریخ داره دوباره تکرار میشه. احساس میکنم یه امتحان بزرگ پیش رومه. اینجوری نیست ویدا. این فقط ترس درونته و خودت خواستی این ترس همراهت باشه. دیوونگی سائم، این عشق زیاد شما، منصرف شدن سائم از اینکه بره آمریکا و همینطور منصرف شدن شما واسه ادامه دادن درستون تو آمریکا، ناگهانی ازدواج کردن من و سائم و الانم یه دفعه ازدواج کردن با شما، اینا یه اتفاق ساده نیست. داری بی خودی بزرگش میکنی. میدونین همین جوری، دقیقاً همین جوری من و سائمم رفتیم لباسمو خریدیم. اینا میتونه اتفاقی باشه. شاید سرنوشت اونطوری که سائمو از تو جدا کرد تصمیم گرفته که من و تو کنار هم دیگه باشیم. سرنوشت با من انقدر مهربون نیست. سرنوشت با تو مهربونه ویدا. تو چشمم نگاه کن. همون قدری که سائم تو رو دوست داشت، عشقی بیشتر از اون تو چشمای من نسبت به خودت نمیبینی؟ بیا امروز امتحانش کنیم. بیا ببینیم سرنوشت برای ما چی میخواد. امتحانش نکنیم. اونی که بره دیگه بر نمیگرده. عشقم همینطور. نکنه سایه نحسی من روی شما هم بیفته. بس ویدا، میخوام یه چیزی رو بهت بگم. تو باعث شدی درد و رنجم همش از بین بره. چیزی که تو بهش نحسی میگی برای من خوشبختی کامله، میفهمی؟ برای همیشه کنارت میمونم. حسن داداش باید بریم آرایشگاه. باشه चाहत तू मेरी पहली पहला है प्यार मेरा तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा برگشتنی میام دنبالت. منتظرم. साथ तेरा हाथों में